با تقدیم سلام خسته نباشید. خوش آمدید عزیزان به برنامه امروز ما. امروز نوبت مرغ است، یعنی چیکن ویج استافینگ است. خب نام انگلیسیش است، نام انگلیسیش رو میکنیم، ما میگذاریمش. گوشت مرغ همراه با سمارق و دانه زیتون و پنیر که است، اینا به شکل سرخ شده سوخاریدار آماده میشه که خیلی مزه خوبی داره و آماده ساختنش کمک جنجالی است ولی مزه بسیار خوب داره. میریم مواد لازمش رو میبینیم و دوباره برمیگردیم. مرغ با سمارق، گوشت مرغ، پنیر موزاریلا، سمارق، زیتون، مرچ دلمه، سویا ساس، روزمیری، نمک، مرچ سیاه، آرد ترمیده و آرد سوخاری. خب عزیزا با شما هستیم. مواد لازم یادداشت گرفته و دستکش هم دست کردیم. پیش از آماده ساختن هر غذا ما باید دست خود پاک صفا باشیم و روغن همینجا داخل دیگ اضافه کردیم، میگذاریم تا خوب داغ شود. دو دانه از این چوبک ها هم ضرورت داریم، اینا رو میگذاریم اینجا. آرد سوخاری، آرد ترمیده و این هم و یک چیز دیگه اینجا بیام پنیر اینجا باشه. بعداً باز ما خودم برشش میکنیم، آمادهش میکنیم. خب حالا ضرورت به این داریم که یک دانه از این گیلاس ها ما اینجا بیارم و یک دانه هم ساتور بیاریم، ببینیم که همراه هر کدامش که خوبتر تونستیم گوشت آماده بسازیم. و یک دانه کارد تیز اینجا مانده میشه، فراموشم شده اینجاست. خب در ابتدا شروع میکنیم اول بر آماده ساختن گوشت. اینجا میگذاریم گوشت میشه. گوشت مکمل باید که خشک شود. این قسمت چربی زیر میگیریم، بعدش باید که از وسط به شکل برش کنیم که گوشت باز شود ولی خراب نشه و تو زیاد برش نکنیم که گوشت خراب کنه. به این شکل اینجا میگذاریم این قسمت رو. حال با کوبیدن شروع میکنیم تا هموار کنه خود. خب در آشپزخانه اگر شما از چکش‌های سکوب نداشته باشیم میتونید از گیلاس استفاده کنید. یک دانه آماده شد. یک دانه که آماده شد این به این شکل با بسیار احتیاط پس میگذاریم این قسمت دومشه. شروع میکنیم که دوم هم باید که به این شکل برش شود. خب حالا به این شکل برش میکنیم. وقتی برش شد بعدش میکوبیمش تا برابر شد و به اندازه که ما میخوایم آماده شد. بعضی قسمتاشون از پیشتان اگر سوراخ شد و پارا شد فرق نداره. خب این آماده ساختیم و اینجا هم به این شکل رول میکنیم و میگذاریم اینجا. خب این هم آماده شد و حالا نوبت میرسه به
پنیر موزارلا، پنیر پیتزاست. این رو هم به این شکل آماده می سازیم و این دیگه که از این قسمت برش میکنم تا به شکل 4 کنج آماده شود. خب اینا رو میگذارم اینجا. حالا یک دانه چیز سمارق به این شکل، بعدش یک دانه پنیر به این شکل اینجا، یک دانه زیتون، اینجا یک کمک مرچ دلمه هم داریم. اینا رو هم به این شکل آماده می سازیم. این رو میگذاریم این قسمت. بعدش یک پنیر دیگه، پنیر کمی زیادتر میگذاریم به خاطر از اینکه خوبتر آماده شود. و این هم دانه زیتون و بازم یک دانه از این اضافه میکنیم. قسمت داخل گوشت مرغ که آمادهش میکنیم یعنی مواد قسمت داخلش است که همراه با پنیر و این مواد آماده میسازیم. همین اندازه فکس برابر است. به شکل آماده شد. بس شد مقدار. این باقی مانده موادی که هست اینا رو داخلی ظرف میگذاریم و میشه که بعدم شاید دیگه هم آماده بسازیم. در غیر از او همقدر کافی است. یا پنیر اضافیش این رو میگذاریم اینجا و از اینجا شروع میکنیم. پس دوباره این گوشتی که آماده شده بود. خب این آماده شده بود. حالا مساله خو نداره چی کنیم؟ مسالهش هم اضافه میکنیم. خب برای از که خوبتر آماده شد من کمی سویا ساز ضرورت دارم. بعدش نمک و 4 مساله. خب 4 مساله چیز اضافه نمیکنم. یک کمک مرچ سیاه، نمک و شد روزمری. 3 مواد. خب یک کمک روزمری، یک کمک نمک و یا مرچ سیاه. نه مقدار بس شست. خب یک دانه زیکه هست. در کدوم قسمتش بگذاریم؟ این قسمت خوبش نه. این رقم میگذاریم، رولش میکنیم. همین رقم رولش میکنیم. من گفتم که اگر بعضی قسمت هاش از پیشتون سوراخ شد در فکرش نباشه به خاطر از اینکه همین رقم رول میشه. بس و می شکل وقتی آماده شد این رو میگذاریم اینجا. این هم دوم اینا رو مسالهش اضافه میکنیم. کمی که مرچ سیاه و کمی که نمک. در اصل نمک دریایی اضافه میکنن. خب نمک دریایی که نباشه ما میتونیم همراه با نمک های دیگه هم آمادش کنیم. خب این روغن هم حرارتش کم میکنیم به خاطر از اینکه زیاد شد. سویا ساس هم اضافه میکنیم. بعد دوباره از این قسمت میگیریم و رولش میکنیم. بس حالا آرد تر میده. و همه قسمتش اضافه میشه که همش بسته کنه خدا.
به این شکل یکیش آماده شد. باز هم یک کمی آرد ضرورت داریم. برزی هم یک کمی گفتم که جنجال از این غذا زیادتر است ولی باور کنید طعم بسیار خوبی داره. خب این رو آماده ساختیم به این شکل و یک دانه کاسه دیگر ضرورت داریم. یک کمی آب اضافه میکنیم که به این اندازه و یک دانه قاشق هم میگیریم میاریم میگذاریم این قسمت و از اینجا آرد اضافه میکنیم. به می اندازه داخل از یک کمی که نمک هم اضافه شد. خوب مخلوطش میکنیم تا به شکل درست مخلوط شد و خوبتر آماده شد. خب مخلوطش میکنیم تا خوبتر آماده شد و یک کمکی غلیظ آماده شد بهتر است. خب به این شکل وقتی اینا رو آماده ساختیم یعنی آرد دیگر هم اضافه میکنیم داخلش به خاطر از اینکه یک کمی دیگه هم غلیظش کنه چون که اسراف نشه. هیچ وقتی در آشپزخانه اسراف نکنید. در غیر از این میارد هیچ میشد باید اضافهش کنیم. خب اینا به این شکل آماده میسازیم تا وقتی که یک دانش میخوایم که سرخ کنیم و سرخ نه که البته سوخاری بزنیم. 4 طرفش از این گوشت همراه با عمو خمیر مکمل چی میکنیم خمیردار میسازیم. بعدش داخل آرد سوخاری اضافه میکنیم تا چی شود داخل آرد سوخاری اضافه میکنیم تا وقتی که آرد سوخاری 4 طرف زیر مکمل بگیره و به شکل درست آماده شود و بعد از او همین دقیقه میگذاریش برای چند دقیقه تا آماده شود. خب قسمت داخل روغن که ما گذاشتیم که آماده شود خیلی داغ شده. این باید زیاد داغ نشه به خاطر از اینکه ما میخوایم قسمت داخل گوشت آماده شود و قسمت داخل گوشت باید پخته شود. پس باید حرارت کم کنیم. اصلا من میگم که فعلا خاموشش میکنم. میگم چیزا داخلش اضافه میکنیم سبزیجات اضافه تا روغن سرد بسازه. وقتی کاملا سرد شد بعدش اینا رو اضافه میکنیم تا آیسته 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 نرمش بسازه گوشت پخته کنه بسته کنه و بعدش آرد سوخاری پخته شد. اگر هیچ رقم آمادش کنیم بهتر خوبتر آماده میشه. در غیر از اگر روغن داغ باشه داخل روغن داغ اضافهش کنیم پیش از اینکه گوشت آماده شود پخته شود سوخاری پخته میشه. وقتی سوخاری آماده شد چی میشه؟ مانموز که قسمت داخلش خام میمانه و تا وقت منتظر باشیم که قسمت داخلش پخته شود چی میشه؟ سوخاری میسوزه. پس به این خاطر باید که منتظر باشیم تا به شکل بسیار خوب هم موادش یک جا آماده شود. منتظرش میباشیم یک کمک هیچ گوش کنه. هیچ فکرم نشد باید حرارت خاموش میکردم من تا چی میشد حرارت خاموش میکردیم تا روغن قدر زیاد داغ نمیشد. همین مشکل است. اگر من لازم گوشت داخلش اضافه کنم میفهمیم که پیش روش میسوزه و قسمت داخلش خام میماند. از باید که منتظر باشیم. حالا روغن سرد شده آماده شد. چه سکونیم به خاطر از اینکه ضرورت نیست و اینا گوشتی که آماده شده بودن فقط به این شکل بسیار آهسته و با احتیاط داخل روغن میگذاریمش تا پخته شود و هیچ جای قسمت داخل گوشت باز نباشه.
میگذاریم شاله تا وقتی که آماده شود و برای آماده شدن از یال وقت ضرورت داریم به خاطر از اینکه حرارت کم کردیم و با حرارت کم پختش میکنیم. هرچی با حرارت کم پخته شود قسمت داخلش نرم و مزه‌دار و خوب آماده میشه. ولی اگر ما حرارتش زیاد بگذاریم گفتم که قسمت داخلش خام میمانه و چی میشه؟ وقتی قسمت داخل خام مانه قسمت بیرون پخته میشه میسوزه و مزه‌دار آماده نمیشه. باید که منتظر باشیم تا با شکل درست آماده شه. خب سر میز گفتم که این غذایی که امروز آماده میسازیم یک کمی جنجالی است و سر میز هم آردار میسازه، ولی خب بعضی غذاها هست که نمی رقم میباشه یک کمی جنجال و یک کمی مشکلات خودم داشته باشه، ولی بازم باید که آمادش کنیم. بعضی وقت این هم مرغی که آماده ساختیم اینا رو اینجا بگذاریم و این هم یک قسمت سراخ شده که از این کارت نمیشه امرا با یک دانه کارد تیز. خیلی داغ است. شکل برش میکنیم قسمت داخلش هم چقدر داغ است، هم پخته شده و قسمت داخلش هم پخته شده و هم قسمت داخلش پنیری شده که مکمل یک تعداد قسمت پنیر ازی مکمل این قسمت ریسته. خیلی مزه خوبی داره، خیلی لذیذ هم است. از این هم آماده ساختیم امروز صدا کنه خوشتان آماده باشم. تنبلی نکنیم، همین شکل برای خود آماده بسازیم، مزه خوبی داره. و اگر میخواید برنامه قبلی ما رو تماشا کنید میتونید به یوتیوب کانال تلویزیونی یک رفته نان و پیاز پیدا کرده و برنامه رو تماشا کنید. هر غذای خاصه باشه اونجا هست، میتونید به وقت بسیار کم اما غذا رو برای خود آماده بسازید. این بود برنامه روز ما. تا برنامه بعدی شما رو به خدا انتظار کنید. اسپارم شاد موفق خوشحال سر بلند باشید. خداحافظ.